ببینیم شاعر چی زیبا میگه: ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند، تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. همه از بهر تو سرگشته و فرمان بردار، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. این آفتاب با این بزرگیش، ماهتاب، کائنات، این دنیا با این زیبایی و با این بزرگیش، بحرها و جویها و دیگر درختان، این همه برای انسان ساخته شده است. خداوند جل و علا میگوید تو را برای خودم آفریدم، میگوید خداوند برای عبادت خویش آفریدم. شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری، عبادت نکنی، شکرگزار نباشی.